خب ما الان توی ویو پوینت روستای بندیپوریم. این روستا یه خوبی که داره چشم انداز خیلی خوبی به رشته کوه هیمالیا داره. از سمت چپ قله داولاگیری یکی از قلل 8000 متریه و وسط روبروی ما ماناسلوه. یه کوچولو امتداد بدیم، اگر از داولاگیری به سمت چپ بریم میتونیم آناپورنا رو هم ببینیم. همین امتداد بدیم به سمت شرق نپال بریم، به سمت چین بریم، قله اورست و لوتسر رو میتونیم ببینیم. اما متاسفانه هوا الان غبار داره، نمیتونیم ببینیم.